مسئله 4C توی این مسئله یه خرپا داده شده، میگه نیرو در عضوهای CG و GH به دست بیارید. خب برای اینکه نیرو در عضوهای CG و GH به دست بیاریم ابتدا بریم عکس العمل تکیه‌گاه ها رو حساب کنیم. این خرپا کاملا متقارن هم هست، هم از لحاظ هندسی هم از لحاظ بارگذاری. یه L، 2 تا L و 3 تا L رو به پایین داره. پس عملا عکس العمل تکیه‌گاه‌هاش میشود 3/2 L این قسمت و 3/2 L هم این قسمت. و خب با این 2 تا L، با این L دوم میتونیم سادهش بکنیم و میبینیم که توی این نقطه پس به این نقطه یه دونه L وارد میشه، اینجا هم یه دونه L خواهیم داشت. L دوم منهای 3/2 L منهای L دوم. خب حالا بریم سراغ پیدا کردن نیرو توی عضوهای CG و GH. برای این منظور من خرپا رو یه سکشن میزنم، از روش سکشن استفاده میکنم. خرپا رو یه سکشن میزنم به این شکل، از وسط میبرمش خرپا رو تا نیروها خودشون رو نشون بدن توی اعضا. خب خرپا رو بریدیمش. نیروها اینجا به چه شکلی هست؟ خب یک نیرو مثلا اینجا این شکلی داریم، بکشمش. یک نیرو اینجوری داریم و یک نیرو هم توی عضو CD به این شکل. خب حالا میام برای مثلا قسمت سمت، من فعلا میخوام نیرو توی CG حساب کنم. برای پیدا کردن نیرو توی CG لازمه که مثلا اول بیایم نیرو توی CD حسابش بکنیم. خب پس من مینویسم برای قسمت سمت راست، برای سمت راست مینویسم، برای سمت راست می نویسم سیگما M هول G برابر با 0. اگر هول G برابر با 0 گشت آور بگیریم، هول این نقطه یه نیروی L خواهیم داشت و یه نیروی CD. پس می نویسم که L ضرب در فاصلش که هست 3 متر، L ضرب در 3 متر بایستی با CD ضرب در این فاصله هم 3 متر هست، CD ضرب در 3 متر برابر باشه. پس مقدار نیرو توی CD هست L. خب حالا مقدار نیرو توی CD پیدا کردم، میام توی سمت چپ این خرپا توی این قسمت و حول نقطه H گشتاور میگیرم. توی سمت چپ حول نقطه H گشتاور میگیرم. پس برای سمت چپ سیگما M حول H برابر با 0. خب اگر حول H گشتاور بگیریم چه اتفاقی میفته؟ این دوتا نیروها هست میشه، مقدار CD رو هم که داریم این مقدار CG به دست میاد. خب پس می نویسم L ضرب در فاصلش تا H، این فاصله 3 متر، L ضرب در 3 به صورت ساعتگرد هم حول H دوران ایجاد میکنه. CD به صورت پاد ساعتگرد دوران ایجاد میکنه. L ضرب در L همون CD هست، اینجا مقدار CD رو به دست آورده بودیم L، فاصلش هم تا H میشود 3 متر ضرب در 3 متر. خب نیروی CG هم به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه به اضافه CG ضرب در، خب لازمه که این تتا رو داشته باشیم. تتا رو حالا فرض کنیم تتا ضرب در کوسینوس تتا ضرب در بازوش هم که 3 متر هست برابر با 0. خب میبینیم که این مقادیر ساده میشه و عملا نیازی به کوسینوس تتا نداریم، به خاطر اینکه مشخصه که CG مقدارش میشود 0. پس مقدار نیروی CG شده 0. خب این مقدار نیروی CG. حالا مقدار GH رو میخوایم پیدا کنیم. برای پیدا کردن مقدار GH تو همین سمت چپ خرپا حول C گشتاور میگیریم. اگر حول C گشتاور بگیریم نیروهای این بالا هست میشه، نیروی L هم هست میشه، این نیرو باقی میمونه و این نیرو هم که هست. خب پس می نویسم سیگما M هول C برابر با 0 این بار. خب اگه هول C گشتاور بگیریم می شود L ضرب در فاصلش که 3 متر هست، هول نقطه C L ضرب در 3 متر بایستی مساوی باشه با مقدار نیروی GH ضرب در مجدد 3 متر
پس GH هم مقدارش می شود L نیوتن. اگر واحدش بر حسب نیوتن باشه مقدارش میشه L مقدار نیرو توی عضو CG توی عضو GH.